مسئله با نظر داشت فصل زمستان مساعد آمدن هوا خواجگیداران برای بنیاد و از نو برقرار کنی باغ و تاغزار آغاز و ادامه ببخشند و امروزها در میقات شهر و ناحیه‌های اگروصنعتی نهال شنانی با مرام ادامه دارد. طبق معلومات سرریاست کشاورزی سال جاری بنیاد 283 گکتار باغ و تاغزار نو و از نو برقرار کنی 850 گکتار باغات و 150 گکتار تاغزار کهنسال به نقشه گرفته شده. خواجگاه دهقانی عائلوی و انفرادی که در حدود فعالیتشان این سمتی کار به نقشه گرفته شده است با دسترس کنی نامگاه مختلفی نهال درختان میوه دهنده بنیاد و از نو برقرار کنی باغات را ادامه میدهند. البته انتخاب نامگاه نهال درختان حاصل ده با نظر داشت اقلیم طبیعی همان محل باید که عملی کرده شود. در اینجا زیاده از 17 گکتار باغ‌های اینتنسیوی بنیاد کرده ایستادیم. در اینجا 6 گکتار از تخمکداران 3 نوع سیب که ستار کریمسون و بویکه گلدن دلیشیس عبارت می باشد. این نیالها aynı zaman نیالهای 3 ساله بوده در تک پیوندی 6 پیوند شده است که این برای باغ‌های بنیاد باغ‌های اینتنسیو موافقت میکند و در آینده ما این باغ‌ها را با آبیاری قطرگی استفاده نموده حاصلناکی این باغ‌ها علاقه از دویم سوم سال به حاصل در آمده از 1 گکتارش تا 65 70 سنتنر حاصل گرفتن ممکن است و اساساً به خواجگان ما توصیه بنیادی باغ‌های اینتنسیو توصیه می‌دهم که اگر همه نمودی کارهای اگروتکنیکی جوش به مثال در وقت اجرا نمایند این بیشتر میباشد افضلیتش بیشتر میباشد. در سمت آماده کردن نهال درختان حاصلده آرایشی و سایه‌افکن طی سالهای آخر خواجگاه‌های دهقانی و اهالی نیز شغل می‌ورزند و همزمان در ناحیه باباجان غفوروف خواجگی دولتی به سمت نهال پروری مطابق گردانیده شده فعالیت دارد که مسئله به خواجگیداران شماره زیادی نهال درختان حاصلده و آرایش و سایه‌افکن را پیشنهاد می‌نماید. در سال 2025 خواجگی ما 190,000 نهال‌های میوه دهنده و آرایشی تیار نمود که نهال‌ها اصلا در ولایت سوغنای باباجان غفوروف خریداری کرده ایستادند. ایدی نقشه گذاری که از طرف وزارت کشاورزی ایدی آبادانی و کبودگذارکنی دیارمان نقشه گذاری شده است که ما همین سال برای تیار کردن نهال‌های آرایشی همیشه سبز کاربری کرده نوروستاهای صنوبر توی عاده گلی صدبرگ دیگر نمودهای درخت‌های سایه‌افکن پرورش کرده ایستادیم که در سال 2025 در ماه مارس از نو به زمین شنانده بشود. ضمن صحبت با رئیس خواجگی به انبار فروش نهال وارد شدن نهال درخت توت را نیز مشاهده کردیم که سالهای قبلی در خواجگی مذکور پرورش نمی‌یافت و کشاورزان برای خرید آن به اینجا مراجعت نمی‌کردند. سبب در آن که حاضر من بسیاری جا من خودش معلوم که توت‌ها به حد سالشام یک جا رفته رسیده برگ برای کرمک پروران برگ دلخواه داده نمیتواند. ما همین توتی برگی از ازبکستان آورده همین ما پرورش کرده هستیم که این هم به حد طلباتش بسیار. اگر به معلومات بنیاد و برقرار کنی باغ و تاغزار برگردیم پس ایام میگردد که سال جاری بنیاد بیشتری مساحت باغات نو در حدود خواجگاه جماعت‌های شهری 5 کند 58 گکتار 42 گکتار دیوشتی 40 گکتار و باباجان غفوروی سرافشان 25 گکتاری به نقشه گرفته شده. همزمان برقرار کنی باغات و تاغزار کهنسال در ناحیه دیوشتی 240 گکتار 205 گکتار استرافشان 120 گکتار و اسوره و کانی بادام 102 گکتاری به نقشه گرفته شده است. باید تذکر داد که در ناحیه‌های باباجان غفوروف و کانی بادام اسفره اساساً میدانی باغات زردالو از نوشنانی گردیده ناحیه‌های باقی مانده با نظرداشت اقلیمی طبیعیشون بنیاد و برقرارسازی باغات درختان سیب و ناک و امثال آن را راه اندازی می‌نمایند.